میکروفونو بده به دستم، دوباره دست واژه ها تو صف نشستن. چه جای پاپ و هیپ هاپ و راک و بندری، واسه نکات تازه فعلا رپ سبک بهتری. هوامو داری داداش این داستان 6 و 8 ما چی شد؟ ری شد، خیلی پیچی شد. بابا میرسیم حشمت خان، عجله نکن. اگه 6 و 8 نداشته باشه ما نیستیم تو این برنامه. مثلا نگاه اون آهنگ هست که میگه پارسال بهار دست جمعی رفتیم بیت ولایت. وایستا بابا، به اونم میرسیم. فقط بگو هوامو داری، خیلی لطف داری. چی داداش؟ تیوی ریش سوژه رپ ماست، کلکسیون ریش چپ و راست. بساط کهنگوی بیا به روی آسپاس، پلاس توش ملاهای حیله باز. مثل گراز حالا باز خوبه که ریموز دست ماست. بابا حالمون به هم خوب. به پیچ دست راست. عجب صحنه خیلی شد و مجری های لوز، مهمونای چاپلوز. من غلام بیزوقی نوری هستم، خیلی خوشحال هستم که تو این رپ هستم. حالا ببین کی هستم. گفتگوهای مصنوعی همه با هم دوستن و مستن و پاسدار و بسیجی، گیج و پیچی نداره رفیق، چرا بحثو میپیچی؟ اگه یکی بیریشه گرگی تو پوست میشه، ریاکار همیشه گیشه یارو حالیشه که با این غمزه ها کسی آخه خر نمیشه. کرچ میگه ریم داره بذاره قافیه تکراری میشه. تاهر جان این 6 و 8 ما چی میشه؟ تیویریش ببین طرف ریش و زنجه تپه. تیویریش تیویریش بابا یه اتوبان ریش شد که تیویریش اما ها شیخ ابو کشکواف یه مشت غلاف، مساف لوفلاف و دهنهای بیغلاف. بیس و پوس و لیس و لوس و قیل و قول چین و روس و یه مشت دست بوس و تریپای فرشمال و باقر و قنبیل. مثل ترچه ریختنشان تو تیوی با ویل که من بعد میدونم جفنگیات خاطرات جنگ، جین به شیشه تلسم ملا. درنگ ریختن عمود خیمه حالا. اضافه کن صدای ونگ گریه های عظما اومد به تن. چی میشن این مله های در پیتی الدن؟ نظام آشه و لاشه، اوزی کش تو قباشه. ولایت دیگه حالا مثل کشک رو آشه. تیویریش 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 ویترین نظامو باش، تلخ دروغ تیویه به ته رسیده. تموم شیره آخوندای قمو کشیده، واسه نظام سید علی یقه ها دریده. رنگ و روشو داشته باش چقدر پریده. مجالس شعر و بافور دیگه جواب نمیده. بله میفرمودی. هر کی آخوند نباشه جاش جهنمه. این نقل مستقیم حدیث عممه که تو حوزم معممه. حرف و حدیث زیاده بابا، نگاه نکنه قیافمون جواده. اگه آسین کوتاه بیای بیرون گناه، ولی زیر عبا هر چی بگیم مباح. اگه ذکر ولایت بکنی که ماه، نگو نماز جمعه به جهنم نمیرسی به شنبه. پول اگه داری خودشو بده به بنده، بقیه‌اش مال برج بعده. نیروی انتظامی به وظایف قانونی ذاتی خود در خصوص عفاف و حجاب عمل خواهد کرد. حجاب اسلامی که خب واجبه، اگه فحشی بدی به عظمای ما این دیگه میشه محاربه. تلویزیون ضد نظام ببینی که دیگه تمومه. به قول عظام بده تو درومه. اگه این ور و اون ور و بالا تا پایین نظامو بشوری نشوری، بزنی نزنی، بکشی نکشی، چه فرقی داره؟ آقا مسئلتونو به خیالی جزیه داره. آره بسیجیشی سرباز گمنامی بشی یا لااقل واسه 2 قرون کولی بدی. حدیث دارم اگه که بیای تو شبکه یک خودتو همه هستی تو بدی به دست تیوی نظام بفروشی، پول خوبم میدن. الغرض نظام عظما رو بپا، اگه داره میشه کله پا. هر چی بخوای بهت میدن. کجا میری وایسا کجا؟ تیویریش تیویریش نخنجن شروع میشه. تیویریش تیویریش داد بزن. الحمدلله حالا که دیگه این تیویریش هم تموم شد، بریم که داشته باشیم یه 6 و 8 در حد لالیگا که میگه مثلا داشتم من دوباره حس رب میگه بخونم من دوباره از اوضاع درام این نظام که پاره، که چاره ای نداره باسبامبول دراره، چون راهی نداره این ورود یک اشاره به رونمای بیقواره ای که ذره ذره داره عمق دره میره. ترک پاک خلاص نکه، نداره دیگه توی خورجین چیزی نکه، نداره یاوری تو دنیا تکه نکه. درونشو ببینی پستر از سگ خاره، بیمهاره کینه داره. حالت چطوره؟ حال احوالت چطوره؟ تو که همچین حکمت خان تموم شد بریم. تموم شد؟ بیشی ترکن بیریم.